به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. عرض سلام و ادب دارم خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال راز من فراز هستم و کارگردان خداونده. امیدوارم تو هم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز، هر جغرافیایی که هستی حالت خوب باشه، لبت خندون باشه، شرایط باب میلت باشه اگر خیرت درش نهفته است. امروز بندگی کردم و بابتش خداوند و شاکرم. زمانی که در قامت شکرگزاری و سپاس برمیام لذت بخش واسم این که ابراز بندگی میکنم نسبت به نیروی برتر خودم، خداوند خودم، آفریدگار خودم. حس خوبی بهم میده. حداقل و کمترین کاری که واسم انجام میده اینه که دارم مراقبت میکنم از اون اتصال خودم بهش، دارم مراقبت میکنم و بابت این موضوع خداوند و شکر. یه موضوعی ذهنمو خیلی به خودش درگیر کرده از وقتی که خب این چنل استارت خورده، راز داره کار خودشو انجام میده. همیشه صحبت از این بوده که امید پیدا کنیم توی ابیات و اینو منتقل کنیم و همیشه تلاشم این بوده که موشکافانه بخوام غزل رو جستجو کنم و کنکاش کنم تا نور امیدو تو دل خودم و خودت زنده کنم. ولی بعضی موقع تردید می اومد سراغم. چرا دروغ بگم؟ بعضی موقع حرفی رو اینجا گفتم که اون لحظه خودم نسبت بهش خیلی ایمان قلبی نداشتم. دروغ چرا؟ بعضی موقع حرفی رو زدم که خودم شاید برعکسش رو انجام دادم. دروغ چرا؟ بعضی موقع چیزی رو گفتم انجام بده که خودم قدرتش رو نداشتم. ولی جمله‌ای هست که میگه نبین سخنران کیه، ببین سخن چیه. اینو گفتم که اقرار کرده باشم که فکر نکنی من خیلی آدم خفنیم. خودم هر چیزی رو که میگم شاید نتونم انجامش بدم ولی به درد تو میخوره. چرا به درد تو میخوره؟ چون تو داری منطقی به حرفای من گوش میدی ولی من در رابطه با خودم احساسی عمل میکنم. همیشه اینجوری نیست ولی یه واقعیته. میخوام بدونی که چقدر برام مهمی که دارم صادقانه اینو بهت میگم. یه چیز دیگه هم که بود این که میگفتم مگه میشه طرف هزار جور گرفتاری داره، صحبت از امیدی میکنه که این اصلا الان تو کتش نمیره. ولی امروز جواب همین موضوع رو هم گرفتم. یه متنی باهاش مواجه شدم، چقدر به دلم نشست، چقدر این گفتنیه، چقدر جاش اینجا هست که به تو بگم. نوشته بود که میگن از امید گفتن تو این روزا صحبت نکن، مثل گول زدن میمونه. اما تو امیدتو بده، شاید یکی گول خورد خندید، به خاطرش بخشید، به خاطرش ادامه داد، به خاطرش تلاش کرد، رخت سیاه نومیدی رو از تنش در آورد، ذهنشو آب و جارو کرد. اون موقع است که روزگارش یکم رنگی میشه، اون موقع است که نفس راحت تری میکشه، اطرافیانش یکم آرومتر میشن، دنیا جای قشنگتری میشه. تو کار خودتو بکن، تو خوب باش، تو امیدتو بده. امیدوارم که همیشه توی زندگیت در مقام یک پیام رسان باشی، کسی که پیام عشق و امیدو داره به گوش یک نفر دیگه میرسونه که بتونیم یک دنیای امن‌تر داشته باشیم، دنیایی که درش حال بهتری داشته باشیم. الهی آمین. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهنتو آماده دریافت پیام امروز کنم. قراره که فرکانس ذهن خودمون روی موج حال خوب، امید، ثروت، آرامش و آسایش تنظیم کنیم. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تصور کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی.
خب اگر آماده ای بشنویم غزل امروز رو از لسان الغیب حافظ شیرازی. در خرابات مغان گر گذر افتد بازم، حاصل خرقه و سجاده روان در بازم. حلقه توبه گر امروز چو زهاد زنم، خازن میکده فردا نکند در بازم. ور چو پروانه دهد دست فراغ بالی، جز بدان عارض شمعی نبود پروازم. صحبت حور نخواهم که بود عین قصور، با خیال تو اگر با دگری پردازم. سر سودای تو در سینه بماندی پنهان، چشم تردامن من اگر فاش نکردی رازم. مرغ سان از قفس خاک هوایی گشتم، به هوایی که مگر صید کند شهبازم. همچو چنگ ار به کناری ندهی کام دلم، از لب خویش چون نی یک نفسی بنوازم. ماجرای دل خون گشته نگویم با کس، زان که جز تیغ غمت نیست کسی دم سازم. گر به هر موی سری بر تن حافظ باشد، همچو زلفت همه را در قدمت اندازم. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی، ببینیم چی برای من و تو داره. تو بیت اوله که میگه در خرابات مغان گر گذر افتد بازم، حاصل خرقه و سجاده روان در بازم. میگه اگر یه بار دیگه گذرم به خرابات مغان میفته، این واسه زمانی که تبعید بوده تو یزد، میگه اگه دوباره گذرم به شیراز بیفته، تمام این حال توبه‌ای که اینجا به دست آوردم، این جانماز و سجاده رو من دوباره از دست میدم، لغزش میکنم، دوباره میرم سراغ می و مینوشی. چیزی که اینجا به دستش آوردم اونجا فوری در بازم، از دستش خواهم داد. و تو بیت دوم حلقه توبه گر امروز چو زاهد زنم، خازن میکده فردا نکند در بازم. اگه امروز مثل اون عابد و اون زاهد حلقه در توبه رو بکوبم، فردا اون دربون میکده در رو به روم باز نمی کنه. ورچو پروانه دهد دست فراغ بالی، جز بدان عارض شمعی نبود پروازم. اگر مثل پروانه آسایش خیالی پیدا کنم، جز این که گرد اون چهره زیبا، اون محبوب بخوام مثل شمع به پرواز در میام، مثل پروانه به دور شمع به پرواز در میام، کار دیگه ای نمی کنم. و تو بیت چهارمه که به نیکی ستایش میکنه محبوب و معشوق خودشو. صحبت حور نخواهم که بود عین قصور، با خیال تو اگر با دگری پردازم. میگه آرزو و فکر این موضوع که بخوام با یه همنشینی مثل حوری بهشتی که صحبتشو میکنی بخوام وقت بگذرونم، عین کوته نظریه که با بودن خیال تو در سرم بخوام به یکی دیگه مثلا تمایل داشته باشم. و تو بیت هشتمه که میگه ماجرای دل خون گشته نگویم با کس، زان که جز تیغ غمت نیست کسی دم سازم. میگه سرگذشت دل خونین خودم رو با کسی در میون نمیذارم، به کسی نمیگم. خیلی مهمه. میگه جز شمشیر غمت، اون غمی که از عشق تو حاصل شده، کسی با من آشنا و همدم نیست. فقط اون تیغ شمشیره که منو میشناسه، با من از نزدیک آشنا شده. و بریم سراغ پیام کلیش برای امروز من و تو. پیام صحبت از بشارت داره میکنه. خیلی از مواقع توی کامنت ها خوندم که لطف داشتن، حالا گفتن که مثلا
کسی نیست باش درد و دل کنیم، کسی رو ندارم، از خانواده رونده شدم، چه میدونم دیگه با خانواده‌ام در ارتباط نیستم، تو غربتم، این ورم ندارم، دوستی ندارم و یار و یاورم فقط خداست. این برای تویه که اگر نیتی داشتی و کسی دور و برت نیست. میگه از اینکه محرم راز نداری، دوستی صمیمی برای گفتن دلتنگیات نداری، یکم غمگین و ناراحتی. اگر دور افتادی از هدفت، از مبدأت دور شدی، کاری که میخواستی انجام بدی تو رو آشفته کرده، درگیری ذهنی واسط به وجود آورده، میخواد بگه که خودخوری و افسردگی و اضطراب و یک کمی کنترل کن یا رها کن و برای یک تایم کوچیک به خدا وصل شو، به نیروی برترت وصل شو. با تفکر کردن، یکی از بهترین راههایی که میشه وصل شو تفکر کردن عین عبادته. فکر کن به موضوعات پیش آمده. میگه راه نجات تو شناخت توانمندی های خودته. اگر بدونی نقاط ضعف و قوت خودتو بشناسی، 100% برات گشایش رخ میده و به هدفی که داری ایمان داشته باش. با صرف داشتن یک هدف بهش نمیشه رسید، باید از اون هدف نگهداری کرد، باید مراقبت کرد، باید هرسش کرد هر از گاهی تا به مقصودت برسی. باید روز به روز آپدیتش کنی، به روزش کنی و به نظر من فقط با نوشتن و شروع نوشته است که این اتفاق ممکن میشه. و اگه بخوام یک جمع‌بندی بکنم پیام امروزا، این که انسانی هستی ثابت قدم و استوار، تو راهی که پا میذاری ایستادگی میکنی تا به مقصود برسی. اگر کمی دچار اضطراب و استرس شدی، یکم با خودت تو تنهایی فکر کن. دل به کسی بستی که تمام فکر و ذکرت شده و به هیچ عنوان حاضر نیستی حتی کسی که موقعیتی بهتر داره رو جایگزینش کنی. گرچه که راز و مسائلی که برات تو ذهنت هست و فاش نکردی، اما هستن کسانی که ازش مطلع باشن. مراقب اطرافت باش، مراقب روابطت باش و بدون که برای کامیابی باید آهسته و پیوسته قدم برداری. این بود پیام امروز. امیدوارم که به دردت خورده باشه، فارغ از نیتی که داشتی یه گوشه ذهنت یه جا قلاب بشه که شاید یه روزی تو یک بزنگاهی اون انتخاب درستو انجام بدی. وقتی که از ته دلت بخندی، وقتی که هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی که سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون وقتیه که واقعا داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار و سخنان ما دیر یا زود با دقت شگفت‌آوری به سمتمون برمیگرده. وقتی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزویی بیدرنگ برآورده میشه. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. پوینده باشی و پایدار.